امشب در 24 ترامپ میگه متحدان واشنگتن آماده نابودی سریع حماسند، اما هنوز وقتش نرسیده. We know that Hamas has to comply with the deal, and if Hamas doesn't comply with the deal, very bad things are going to happen. معاون رئیس جمهوری آمریکا هم در اسرائیل گفته حماس اگر فوراً خلع سلاح نشه اتفاقات بدی میفته. مشاجره تهران و ورشو بر سر نمایش پهپاد شاهد. وزیر خارجه لهستان براقچی گفته کاش جمهوری اسلامی به جای صدور انقلاب به فکر تمدن ایران بود. و تهران میگه بعد از فعال شدن مکانیزم ماشه توافق هسته‌ای در قاهره منتفی شده. به گفته لاریجانی آژانس اگر پیشنهاد تازه‌ای بده تهران بررسی میکنه. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. رئیس جمهوری آمریکا میگه تعداد زیادی از متحدان این کشور در خاورمیانه برای برخورد با حماس اعلام آمادگی کردند و خواستن نیروهاشون رو به صورت گسترده به غزه اعزام کنند. دونالد ترامپ گفته فعلا این درخواست‌ها رو نپذیرفته چون فکر میکنه هنوز فرصتی باقیه تا حماس به گفته او کار درست رو انجام بده. ساعتی پیش هم جی دی ونس معاون رئیس جمهوری آمریکا در اسرائیل گفت تنها کاری که از این پس حماس باید انجام بده اینه که به مفاد قرارداد صلح پایبند بمونه. وظیفه حماس خیلی روشنه. این برنامه 20 ماده‌ای خیلی روشنه. برنامه‌ای که نه فقط اسرائیل بلکه همه طرف‌های ذی‌نفع و دوستان ما حمایت کردن و میگه که حماس باید خلع سلاح بشه، حماس باید که درست رفتار کنه و اگرچه برخی از نیروهای جنگجو رو ممکنه بهشون عفوی اطلاق بشه، اینها نخواهند تونست که همچنان مسلح باشن و همچنان همدیگر بکشن یا در غزه نقش حکمرانی داشته باشن. من اطمینان دارم که میتونیم به جایی برسیم که این صلح پایدار باشه و اگر حماس همکاری نکنه همونطور که رئیس جمهور ترامپ گفت حماس نابود خواهد شد. در همین حال با انتشار گزارش‌های تازه از تلاش‌های تهران برای اینکه حماس تنش با اسرائیل رو به هم بزنه، کاخ سفید گفته تا زمانی که رهبران جمهوری اسلامی به گفته کاخ سفید تروریسم رو کنار نگذارند و حق موجودیت اسرائیل رو به رسمیت نشناسند، صلحی در خاورمیانه به دست نمیاد. یک مقام کاخ سفید به خبرنگار ما آرش علایی گفته مقامات ایالات متحده با تاکید بر رویکرد دیپلماتیک دولت فعلی آمریکا از تهران خواستند که مسیر خودش رو تغییر بده. بریم به کاخ سفید. همکارم آرش علایی از اونجا به ما پیوسته. آرش، از یک طرف به نظر میسه که آمریکا هنوز امیدوار هستش که حماس به این توافق شکننده پایبند باشه. آقای ترامپ تهدید کرده که کشورهای دیگری هم در خاورمیانه حاضرند برای اجرایی شدن حتی به نظر دست به اسلحه بشن در غزه، و از طرف دیگر هم کاخ سفید به تو در مورد رویکرد جمهوری اسلامی گفته. این چیزهایی که اینجا در کاخ سفید به من میگن این است که این آتشبس ادامه دار خواهد بود، حتی اگه فعلا با چالش‌هایی مواجه می‌شود، حتی اگه الان حماس قرار است که یک سری از سلاحاشو میگوید می‌خواهد نگه دارد یا تسلیم نگرفته است که کدوم اجساد کجاست تا بخوان تحویل بدن. همین الان که ما داریم گزارش می‌دهیم اسرائیلی‌ها گفتن که صلیب سرخ بهشون گفته که حماس داره اونها رو میبره به محل چندین جسد جدید و این جسدها یکی یکی دارد از آوار میآید بیرون بالاخره. در این حال جی دی ونس معاون اول رئیس جمهوری آمریکا در اسرائیل از صحبتایی که ایشون در مورد حماس کرد مشخص است. به خبرنگاران هم ایشون گفت میخواد مدیریت بکند یک سری از سطح انتظاراتی که از این قضیه وجود دارد. آقای جی دی ونس پشت سر هم تکرار میکند که حماس باید گروهی است که باید خلع سلاح بشود، اما این خلع سلاح هنوز مشخص نشده است که چه مرزی دارد. آیا قرار است که سلاح‌های سنگینشون بدن، سلاح‌های سبکشون رو نگه دارن، کل سلاح‌هاشون رو قرار است تحویل بدن؟ در این حال گزارش‌های مبنی بر اینکه ترکیه چقدر نقش عمده‌ای دارد، رجب طیب اردوغان روابط خودش رو با آقای ترامپ یک روابط شخصی و دوستانه می‌داند، همینطور آقای ترامپ و ترکیه در این مورد مخصوصا در مورد غزه توانسته است با لابی کردن با ایالات متحده آمریکا برخی از اعضای خانواده اسماعیل هنیه رو حتی از غزه خارج بکنند. بنابراین نقش ترکیه در منطقه به نظر میاد که مخصوصا در این مذاکرات جدی است. غیر از اونم اون چیزی که شما گفتید کاخ سفید در پاسخ سوالایی که من ازشون پرسیده بودم، به نوعی سوال من از کاخ سفید در مورد اظهارات علی خامنه‌ای بود که گفته بود آقای ترامپ دارد خیال بافی می‌کند و جوابی که کاخ سفید داده است فرداد به نوعی در واقع تکرار
یک سیاست شکستن تابوی دیپلماسی دولت‌های سابق آمریکاست. دولت‌های سابق آمریکا حاضر نبودن با تروریست‌ها به طور مستقیم وارد مذاکره بشوند. دولت ترامپ ابایی ندارد. می‌بینید که نمایندگانشون رو فرستادن، مستقیم رفتن با حماس صحبت کردن. آیا این داستان جمهوری اسلامی رو نگران می‌کند؟ اینکه آقای ویتکاف و آقای کوشنر میروند مستقیم با حماس حرف می‌زنن ولی رهبر جمهوری اسلامی دسترسی ندارد بعد با چند تا دونه واسطه صحبت بکند؟ آیا این علی خامنه‌ای رو عصبانی کرده است؟ و پاسخ کاخ سفید این است که حتی برای رژیمی مثل جمهوری اسلامی که این همه باعث ویرانی و درد در منطقه شده هنوز فرصت وجود دارد. ضمن که دیدیم آقای ونس هم در اسرائیل به نوعی این حرفا رو تکرار کرد. گوش کنیم به بخشایی از صحبت‌های جیدی ونس در اسرائیل. رئیس جمهور خیلی روشن درباره سیاست ما در قبال ایران حرف زده. او گفته که میخواد ایران برخوردار از شکوفایی باشه، میخواد که روابط خوبی با ایرانیا داشته باشه، اما نمیخواد که سلاح هسته‌ای داشته باشند. بنابراین از تمام ابزارهای دیپلماتیک استفاده خواهیم کرد برای اینکه مطمئن بشیم که ایران به سلاح هسته‌ای نمیرسه. این تمرکز ما خواهد بود برای حال و آینده. برخلاف اون چیزی که رهبران جمهوری اسلامی ادعا ممکن است بکنند که این روند یک جانبه است و آمریکا و اسرائیل کاملا با همدیگه نزدیک هستند، گزارش‌هایی که ما داریم میشنویم از اختلافات جدی بین دولت اسرائیل، نمایندگان دولت ترامپ، گزارش‌های مطبوعات آمریکا بعضی وقتا حتی میگویند که مجبور شدن به لفظهای تهدیدآمیز نسبت به یکدیگر رو بیارن برای که اسرائیل رو وادار بکنن که این توافق رو قبول کند. گزارش‌هایی وجود دارد که حتی حماس به مطبوعات میگوید آمریکا اجازه نخواهد داد اسرائیل این توافق رو بشکند. سیاست و چیزایی که ما میشنویم در کاخ سفید فرداد این است که این روند ادامه پیدا خواهد کرد. این آتش بسی خواهد بود پایدار. کاخ سفید میگوید سطح انتظارات خودتون رو پایین بیاورید. ممکن است 2 قدم جلو برویم، 1 قدم عقب بیاییم. الان ممکن است همین امروز این جسدهای بقیه کشته شدگان تحویل داده نشوند، ولی یک زمانی که در آینده نزدیک خواهد بود و به نظر میاد الان کاخ سفید توانسته است دولت نتانیاهو رو هم به نوعی در این زمینه با خودش همراه بکند، کشورهای عربی رو با خود همراه بکند. همونجوری که تو گفتی برخی از کشورها میگویند نیروی اعزام خواهند کرد اون منطقه. قولش رو بارها دادند، باید ببینیم در عمل چه خواهد بود. اما تنها کسی که در روند صلح در خاورمیانه حضور ندارد جمهوری اسلامی ایران است. ممنونم از تو آرش علی، همکارم از کاخ سفید با ما. شکریا برادوس، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی هم از واشنگتن به ما پیوسته. خانم برادوس، این حرفی که آقای ترامپ میزنه که بعضی کشورهای خاورمیانه ابراز علاقه کردن که اگر حماس خلع سلاح نشه حاضرن نیرو بفرستن، چقدر واقعا واقع بینانه است؟ بعد از این جنگ خونین چقدر میشه واقعا متصور شد که اماراتی ها، سعودی ها، مصری ها و دیگر بازیگران در خاورمیانه حاضر باشن نیروی نظامی بفرستن به غزه؟ برای همین باید با شک و تردید این حرف ترامپ رو به نظر من نگاه کرد و کاملا اعتماد نکرد که چنین چیزی وجود داره. شما در نظر بگیرید در کشورهای عربی کدوم کشور ممکنه چنین حرفی زده باشه؟ کشوری که مخالف حضور حماس هست عربستان، حالا امارات در درجه کمتر از عربستان، ولی عربستان آیا چنین خاصی رو خواهد داشت که بخواد نیروهای خودش رو وارد کنه؟ جواب به نظر من اطمینان خاطر میگم جواب خیره. پس چه کشورهای دیگری وجود دارن که بله، کشور آذربایجان وجود داره، ترکیه وجود داره، اندونزی، این سه کشور رو میشه گفت احتمالش خیلی بالاست. و ترکیه چرا میخواد وارد بشه؟ ترکیه خب همین الان هم روابطی که ترکیه با ترامپ داره یا اون گزارشی که رویترز در مورد رابطه ترامپ و اردوغان که دلایل چنین صلحی در آتش بسی در غزه رو داره اعلام میکنه. و ترکیه اگه بخواد نیرو بفرسته، اینجا مشکلی وجود داره، اسرائیل راضی نمیشه ترکیه نیرو بفرسته داخل غزه و اینجا اختلافاتی که بین اسرائیل و ترکیه وجود داره نمیذاره که چنین برنامه‌ای ترکیه اجرا کنه. پس در نتیجه آذربایجان خواهد بود که با اسرائیل روابط بهتری داره. کشوری خب اسرائیل رو قبول داره، از سالهای 90 تا الان روابط گرمی که از نظر انرژی امنیتی با هم دارن. و اندونزی کشوری خب بزرگترین کشور مسلمان جهانه که اندازه تمام کشورهای عربی جمعیت داره و قبلا هم اعلام کرده که حاضر با اسرائیل رابطه بهتری داشته باشه و ضمانت امنیتی به اسرائیل. خب آخه در زمینه مثلا کارهای پلیسی میشه تصور کرد که این کشورها نقش بازی بکنن، اما اگر حماس سلاحش رو پایین نذاره این کشورها که وارد جنگ با حماس نخواهند شد میشن؟
نه نمیشه. ببینید در مورد حماس یه موضوعی هست. در مورد حماس قبلا هم فکر کنم در برنامه شما بود گفتم که گروه‌هایی از حماس شاخه‌های جدا خواهند شد، احتمالش خیلی زیاده و عملیاتی انجام خواهند داد و حماس اصلی میگه این کار ما نبوده و دقیقاً همین سناریو رو دیدیم که همین ترامپ هم داره میگه احتمال داره اون حملاتی که صورت گرفته در چند روز گذشته از دفتر اصلی حماس نبوده و این گروه‌های خودسری هستن، تندروی هستن که این حرکات رو انجام دادن و حماس هم میگه ما در مورد عملیاتی که حمله که در رفح صورت گرفته و مسئولیت خیلی زیرکانه داره میندازه طرف اسرائیلی. میگه این قسمت چون که تحت کنترل اسرائیلیاست و ما هیچ ارتباطی نداریم و خیلی سخته بتونیم ارتباط با نیروهام اونجا داشته باشیم، این رو مسئولیتشو گردن نمیگیرن. سناریوهایی که قبلا توضیح دادیم که احتمالش الانم که احتمالش خب زیاد هست انجام شد دیدیم، شاخه‌هایی از حماس جدا میشن، حماس عملیات رو انجام میده و شانه از مسئولیت خارج خواهد کرد و خواهد گفت که این کار من نبوده، یعنی اصل حماس خواهد گفت که کار من نبوده و اینجوری این حملات حماس به اسرائیل ادامه خواهد داشت. و حالا در مقابلش اسرائیل چیکار میکنه؟ اگر طرف حماس قرار این تاکتیکا رو ادامه بده و احتمال قوی سعی خواهد کرد، حتی احتمال داره که بخوان نیروهای نظامی اسرائیلی رو هم گروگان بگیرن در آینده بعد از اینکه فیز دوم آتش‌بس به نظرم ادامه پیدا خواهد کرد. در یک مرحله شاید شاهد چنین سناریوهایی هم باشیم. در مقابل اسرائیلی‌ها که از فاز حمله اومدن تو دفاع به خاطر همین آتش‌بسی کردن و اون قولی که به ترامپ داره فشار میاره که جنگی رو نتانیاهو شروع نکنه، تو اون حالت دفاع سعی خواهند کرد که در مقابل هر حمله حماس بتونن که قسمت‌هایی از نیروهای حماس رو که در غزه شناسایی میکنن تو همون حالت دفاعی بزنن. و اینجاست که ما شاهد این زد و خوردهای بین حماس و اسرائیل خواهیم بود، یعنی یک توقفی که هیچ جنگی صورت نخواهد گرفت، هیچ گلوله شلیک نخواهد شد. این اشتباهه و ما شاهد این حملات و این درگیری‌ها به نظر من در غزه خواهیم بود. به نظر میرسه که دولت ترامپ با چنگ و دندان میخواد به هر شکلی که هست این آتش بس شکننده رو حفظ بکنه. جدی ونس رو هم فرستادن به اسرائیل، الان داره اونجا با مقامات اسرائیلی چانه‌زنی میکنه و میشه تصور کرد که حماسی ها هم میدونن که چقدر برای آمریکا حفظ این توافق مهم هست. این فکر نمی کنید که دولت اسرائیل رو در موقعیت دشواری قرار داده، دست اسرائیل رو تا اندازه‌ای بسته چون میدونه که مهمترین متحد ایالات متحده تا چه اندازه براش مهم هستش که این آتش بس به هر قیمتی حفظ بشه؟ درسته، ولی باید هر دو طرف رو در نظر گرفت. در چه موقعیتی این توافق به کمک اسرائیل اومد؟ در موقعیتی که اسرائیل کاملا منزوی شده بود در سطح جهانی. دولت فلسطین از طرف تمام کشورهای، اکثریت کشورهای جهانی، حتی متحدان اسرائیل به دولت فلسطین اعتراف کردن، قبولش کردن. آمریکا در موقعیت خیلی بدی وجود داشت، یعنی اگر چنین طرحی که الان به توافق رسیده وجود نداشت برای اسرائیل به ضرر اسرائیل بود. ولی آره فشار که هست در مورد اینکه دولت نتانیاهو باید خویشتن‌داری کنه که نتونه اون حملات دفاعی رو که میگم، اون حملات رو باید چیزی که خود دولت ترامپ میگه و ترامپ هم میگه، باید اون رو خیلی دقیق و خیلی محدود انجام بده. یعنی خودشون هم متوجه هستن که این حملات رو اسرائیل انجام خواهد داد، ولی اینها رو باید محدود انجام بده. و در مورد سفر جدی ونس که به نظر من خارج از بحث غزه و فلسطین و اسرائیل، یک موضوعی در مورد موضوعات داخلی خود آمریکا هم هست. من وقتی دقت می‌کردم در این توافقات آتش بس و موضوع ترامپ، کسی که خارج از به نظر من این مطبوعات و این چهرهایی بود که در این توافقات دیده نمیشد، جدی ونس بود. و فراموش نکنیم خب جدی ونس یکی از کاندیدهای احتمالی بعد از ترامپ خواهد بود که با مارکو روبیو هر دو احتمال زیاد کاندید خواهند بود. آیا جدی ونس سفرش که همون تکرار حرفهای ترامپ هست و مارکو روبیو قراره بعد از جدی ونس دوباره به اسرائیل بره، آیا ضروریت سفر جدی ونس برای چه موضوعی بوده؟ به نظر من برای اینکه نشون بده اون هم قسمتی از این کارنامه سیاسی دوران ترامپ هست و بتونه اینجا هم امتیازاتی بگیره که میدونیم هر اکتر سیاسی برای آینده خودش هم سرمایه گذاری میکنه که در آینده از این کارت یا کردیت میخواد چطور استفاده کنه. ممنونم از شما. شکریا برادوس، پژوهشگر امنیت بین الملل و سیاست خارجی از واشنگتن. نمایش پهپاد شاهد 136 ساخت ایران در پارلمان بریتانیا منجر به جدال آشکار وزیران خارجه جمهوری اسلامی و لهستان در شبکه اکس شده. عباس عراقچی دیروز در پستی به زبان لهستانی خطاب به همتای لهستانیش نوشته تکرار ادعاهای بی‌پایه و اظهارات مداخله جویانه مشکلی رو حل نمی‌کنه.
رادوسوف سیکورسکی هم در جواب گفته این خوبه که وزیر خارجه ایران به لهستان پیغام داده، اما بهتر این بود که پهپاد و مجوز تولیدیش رو به روسیه نمیفروخته. سیکورسکی برای مردم ایران هم آرزو کرده که حکومتشون به جای صدور انقلاب اسلامی و غنیسازی به بازسازی تمدن شگفت‌آور پارس تمرکز کنه. مارک والاس، سفیر سابق آمریکا در سازمان ملل و مدیر مؤسسه اتحاد علیه ایران هسته‌ای از نیویورک، با ماست. آقای سفیر، ممنونم که دعوت ما رو پذیرفتید. به نظر میسه که بحران دیپلماتیکی بین تهران و ورشو به وجود آوردید. شما دنبال همین بودید؟ متشکرم از دعوت شما. نه، قصد ما چنین چیزی نبود. هدف ما این بود که چهره واقعی رژیم ایران رو نشون بدیم. متاسفانه برنامه هسته‌ای ایران خطری برای همه ملت ها بوده، همونطور که اروپایی ها و آمریکا هم گفتند. اما همزمان گسترش جنگ پهپادی و تحویل دادن پهپاد به روسیه و نیروهای نیابتیش منجر به کشته شدن و مجروح شدن شهروندان بیش از 80 کشور در سراسر جهان شده و شهروندان کشورهای شرق اروپا قربانیان این سیاست بودند و بنابراین خیلی صحیح بود که ما چهره واقعی رژیم ایران رو در خانه دموکراسی در پارلمان بریتانیا نشون بدیم. برای اینکه حدود 80 سال پیش وقتی که موشک‌های V1 آلمان به سمت لندن نشانه رفته بودند، ما می‌بینیم که الان شبیه اون رو در قالب پهپادهای ایران داریم که مردم اوکراین رو می‌کشه و خب ایران باید که شناخته بشه به همون نامی که سزاوارش هست، یعنی اینکه یک رژیم حامی تروریست و قاتل. آقای والاس، به یاد دارم که پهپاد شاهد 136 رو اینجا در واشنگتن دی سی هم در نقاط مختلف شهر به نمایش درآوردید، به قانونگذاران آمریکایی نشون دادید، در مراسم مختلف حزب جمهوری خواه اون رو به نمایش درآوردید. الان با نمایش اون در پایتخت‌های اروپایی به دنبال چه هستید؟ آیا فکر می‌کنید طرف‌های اروپایی اونقدر حاضر هستن از وزن دیپلماتیکشون علیه جمهوری اسلامی استفاده بکنن، به خصوص که اوکراین هم درگیر همین پهپاد هاست؟ خب ما شاهد بالا رفتن سطح آگاهی هستیم در اروپا درباره زیانهای این پهپاد و این خیلی مهمه، برای اینکه برای سالها اروپایی ها صحبت‌های ایران رو باور می‌کردند. ایران وانمود می‌کرد که آماده است که گفتگو کنه، مذاکره کنه، دیالوگ داشته باشه، ولی اینها هیچ نتیجه و خروجی نداشت. نتیجهش تنها این بود که در نهایت این سلاح‌های مرگبار رو به روس‌ها و دیگر نیروهای خطرناک مثل حوثی‌ها در یمن و دیگران صادر می‌کنند و حالا زمان اون فرا رسیده که اروپایی‌ها این سیستم‌های تسلیحاتی رو ببینن و چهره واقعی رژیم ایران رو ببینن، یک خطر واقعی در عرصه جهانی، یک تهدید علیه صلح و ثبات بین‌المللی. این یک رژیم تروریستیه و این سیستم‌های تسلیحاتی چهره این رژیم تروریستیه. مردم ایران سزاوار حکومت بسیار بهتری هستند و فکر می‌کنم که اروپایی‌ها دیگر تحمل نخواهند کرد وعده‌های دروغین رژیم ایران رو که مدعی دیالوگ هست در حالی که کاملا ناصادقه. ایران یکی از معدود کشورهایی هستش که به فدراسیون روسیه در این جنگ اوکراین سلاح میده و الان هم که مکانیزم ماشه فعال شده میبینیم که هم مسکو و هم پکن به شکلی در طرف ایران قرار گرفتن و میگن که تحریم‌های شورای امنیت، تحریم‌های مربوط به قطعنامه 2231 دیگه پایان یافته و ایران میتونه سلاح بخره، بفروشه و تجارت بین‌المللی بکنه. چقدر فکر میکنید که این خطری که تهران به جان خریده با فروختن سلاح به روسیه میتونه یک کارت سبزی از سمت مسکو هم برای اونها فراهم بکنه در این شرایطی که ایران زیر تحریم‌های بین‌المللی هست؟
فکر میکنم که ایران بسیار مستعسله و تلاش میکنه که دوستانی برای خودش پیدا کنه و حالا ایران و چین و روسیه یک ائتلافی رو تشکیل دادن برای اینکه نیاز به دوست دارن و من و شما خیلی خوب میدونیم که مردم ایران مردمان خوب و با فرهنگ و روشنفکری هستند که بسیار همسوتر با غرب و ایالات متحده هستند و اونها میدونن که همسویی با روسیه و چین همسویی با مرگ و ویرانی است و مطابق منافع ملت ایران نیست. همین ابزاری که برای صدور تروریسم در سراسر جهان استفاده میشه برای سرکوب ملت ایران در کشور خودشون هم استفاده میشه. سیستم های چینی و روسی برای مانیتور کردن رهیابی شهروندان غیر نظامی ایران، دستگیری اونها، شکنجه و کشتار اونها هم استفاده میشه. آقای والاس، شما سفیر سابق آمریکا در سازمان ملل بودید، چه در گذشته چه در الان میدونم روابط نزدیک با بسیاری از تصمیم گیران به خصوص غربی دارید. در جریان جنگ 12 روزه ایران و اسرائیل بسیاری تصور می‌کردند که شاید جمهوری اسلامی در آستانه فروپاشی باشه. الان جی ونس معاون رئیس جمهوری آمریکا در اسرائیل حرف از این میزنه که به دنبال راه حل دیپلماتیک واشنگتن با جمهوری اسلامی. آیا فکر می‌کنید جمهوری اسلامی از اون بحران احتمال سقوط عبور کرده؟ وقتی با رهبران غربی حرف میزنین تصورشون چه هست؟ آیا جمهوری اسلامی رو حکومتی متزلزل می‌بینن یا فکر می‌کنن یک مشکلی است که ادامه دار اما ادامه پیدا خواهد کرد؟ ببینید، آمریکا و اروپا همواره باید که دست دوستی رو به سمت مردم ایران دراز کنند. مردم ایران دوستان ما هستند و در آینده متحدان نزدیک غرب و آمریکا خواهند بود. سوال اصلی اینه که تا اینجا 2 تا آیت الله داشتیم، آیا یک آیت الله سوم هم خواهیم داشت؟ آیت اللهی که از اون جنگ 12 روزه اصولاً مخفی شده و به نظر میرسه که قبضه خیلی شکننده‌ای بر قدرت داشته باشه و نماینده مردم هم نیست. بنابراین مردم ایران دیگه صبرشان تمام شده. بنابراین آیا باید تا ابد ما آماده دیالوگ باشیم با این رژیم؟ من فکر نمی‌کنم که این رژیم آماده دیالوگ باشه. اینها واقعا دیگه دارن به پایان حکومت خودشون نگاه میکنن و فکر میکنم که این فرصت خوب هست که آیت الله سومی نداشته باشیم. این خیلی محتمله. ممنونم از شما. مارک والاس، سفیر سابق آمریکا در سازمان ملل و مدیر مؤسسه اتحاد علیه ایران هسته‌ای از نیویورک با ما. دبیر شورای عالی امنیت ملی میگه با فعال شدن مکانیزم ماشه توافق قاهره از نظر ایران دیگه معتبر نیست. دبیر شورای عالی امنیت ملی در اکس نوشته اگر آژانس پیشنهادی برای همکاری داره این شورا اون رو بررسی میکنه. توافق قاهره حدود 5 هفته پیش با وساطت مصر میان عباس عراقچی و رافائل گروسی به امضا رسید و به آژانس امکان میداد تا بازرسی از تأسیسات هسته ایران رو از سر بگیره. بریم به وزارت خارجه آمریکا. همکارم سمیرا قرایی از اونجا به ما پیوسته. سمیرا، همون موقع هم عراقچی میگفت اگر مکانیزم ماشه فعال بشه این توافق هم از بین خواهد رفت. الان چه میدونیم در مورد سرنوشت روابط تهران و آژانس؟ همینطوره. این سخن ابتدا از سمت آقای عراقچی آمد بعد از فعال شدن مکانیزم ماشه. انگار اولین اقدامی بود که جمهوری اسلامی در تلافی خواست که انجام بده. تا الان هم میشه گفت که تنها اقدامی است که انجام داده جمهوری اسلامی. آقای عراقچی گفت و آقای لاریجانی هم صبح دیروز به وقت تهران در دیداری که با مشاور امنیت ملی عراق داشت سخنان مشابهی رو زد اونجا، ولی بعدتر آمد به زبان انگلیسی در شبکه اجتماعی ایکس نوشت معلومه که مخاطبش جا هست و رسما اعلام کرد که توافق قاهره دیگه هیچ سندیتی نداره، مشروعیت نداره از نظر جمهوری اسلامی و دیگه بهش پایبندی اینها نخواهند داشت و تنها تلاشی بود که بعد از جنگ 12 روزه انجام شد و خب مصر آقای عبدالعاطی وزیر خارجه مصر پادرمیانی کرد که آقای عراقچی و آقای گروسی اونجا در قاهره با هم دیدار بکنن. تلاشی بود که ببینن چه راهی میشه پیدا کرد اون مدالیته جدید، عبارتی که
آقای عراقچی بارها ازش استفاده کرد، یک راه و روش جدید، یک متد جدیدی پیدا بکنند که در رابطه با یکی از کشورهای عضو که مورد حمله قرار گرفته، NPT رو هم ترک نکرده، بازرس آژانس چطور بره اونجا رو دیدار بکنه. می‌خواستن یک مدل جدیدی پیدا بکنند. حالا با جزئیاتی که چندان هم روشن نشد چه بود، اون توافق امضا شد و الان هم می‌دونیم که دیگه ملغا شده و جمهوری اسلامی اجرایش نخواهد کرد. حالا آقای لاریجانی میگه که اگر شما پیشنهاد دیگری دارید بیارید به ما بدید، ما بررسی می‌کنیم، که به وضوح نشون میده که فعلا تا این مرحله هیچ گونه اراده‌ای از سمت جمهوری اسلامی وجود نداره که بخواد با آژانس بین‌المللی انرژی هسته‌ای همکاری رو انجام بده. در عین حال اینکه الان در چه فضایی هستیم، به هر حال مسئله هسته‌ای است که چنین عرصه رو بر جمهوری اسلامی تنگ کرده، مسئله هسته‌ای است که در ابتدای امر باعث بروز جنگ 12 روزه شد و این همه تنش رو ایجاد کرده. در همین رابطه الان ما چندین گزارش داریم. فرداد یکی از گزارش‌ها رویترز نوشته با مقام‌های جمهوری اسلامی، 3 تن از مقام‌هایی که گمنام هستن صحبت کرده و راجع به این تحریم‌ها که چه برداشتی در ایران الان وجود داره، که تحریم‌ها، مکانیزم ماشه، برگشتن 1929، اینها چه هدفی رو دنبال میکنه. این 3 مقام به رویترز میگن که غربی‌ها دنبال این هستند که جمهوری اسلامی سقوط بکنه، به دنبال این هستند که با این فشارها، این تحریم ها مردم رو بکشونن در خیابان و سرانجام باعث بشن که به این طریق جمهوری اسلامی بره. ما داریم این رو میبینیم، میدونیم مشکلاتی برای ما پیش خواهد آمد، عرصه تنگتر خواهد شد و گزینه های ما هم هر روز کمتر و کمتر خواهند شد. این صحبت هایی است که مقام های آگاه با رویترز انجام دادن و در عین حال هم شورای آتلانتیک یک گزارش جالبی رو منتشر کرده. فرداد اون رو هم خلاصه بهش اشاره بکنم که نویسنده معتقده در این شرایط فعلی که آژانس و جمهوری اسلامی همکاری درش نمیبینیم، تحریم‌ها برگشته، جمهوری اسلامی نگران هست که مردم بخوان بیان بیرون. نویسنده شورای آتلانتیک 2 راه رو داره، میگه که در واقع 2 فضا پیش روی ما هست در شرایط فعلی. یک فضای توافقه، اینکه آقای ترامپ با توجه به شخصیتی که داره، با حضور کوشنر، با حضور ویتکاف، یک توافق عجیب و غیر منتظره رو بتونه با جمهوری اسلامی رقم بزنه، دهه‌ها خصومت رو بتونن حل بکنند و از این طریق این مسئله این قائله رو تموم بکنند. راه حل دوم اینه که این مدلی که نه جنگ نه صلح و مشخص نیست که اصلا چه فضایی وجود داره و هر رهبر هر لحظه یک حرفی میزنند، این فضا بخواد فعلا به همین ترتیب ادامه پیدا بکنه، ما شاهد درگیری‌های جسته و گریخته اینجا و آنجا باشیم، جمهوری اسلامی بخواد خط قرمزها رو رد بکنه، اسرائیل بخواد حمله بکنه، جمهوری اسلامی بخواد جواب بده، زرادخانه موشکی ایالات متحده بیاد پایین، فرصت‌های اقتصادی در منطقه کمتر بشه و همه اینها که نویسنده معتقده که اگر آنچه که الان داریم می‌بینیم این فضا همینطور ادامه پیدا بکنه، در 3 سال آینده ممکنه که ما شاهد همین ثابت بودن وضعیت بحرانی بخوایم باشیم. ممنونم از تو همکارم سمیرا قرایی از وزارت خارجه آمریکا. آرام حسامی، استاد علوم سیاسی کالج مونتگومری از مریلند به ما پیوسته. آقای حسامی، به نظر میرسه که ایران هیچ عقب نشینی کرده باشه بعد از جنگ 12 روزه. الان روابط با آژانس هم داره پیچیده تر میشه. چه محاسبه‌ای به نظرتون در تهران وجود داره که اینقدر ریسک رو دارن میپذیرن؟ خب یه موقع شما تشر میزنید که یه کارایی انجام نشه، ولی وقتی اون کارا انجام میشه دیگه اون حربه یا اون مکانیزم فشار از بین میره. نمونه بارزش همین مسئله مکانیزم ماشه است که الان بهش اشاره شد. در حقیقت تعهد قاهره مبناش یا فلسفه وجودیش این بود که مکانیزم ماشه یا فعال نشه یا تصمیم گیری راجع به مکانیزم ماشه عقب بیفته اگر در آژانس قبول کنه و که آژانس قبول کرد. بنابراین اگر اینجوری نگاه کنید که خب شما هم احتمال جنگ یعنی سایه جنگ وجود داره و هم فشارهای حداکثری داره اعمال میشه، چه دلیلی داره شما به تعهدهای بین المللیتون عمل کنید؟ همونجور که میدونید جمهوری اسلامی میتونه از NPT خارج بشه اون تعهد و اما متمم NPT هم اجازه میده که آژانس متحد میشه. خب آقای حسامی ببخشید برای 4-5 ثانیه تصویرتون سیاه شد، شما رو از دست دادیم. اگه میشه از 5 ثانیه پیش شروع کنید.
از 5 ثانیه پیش اینی که برای همین که جمهوری اسلامی گفت، عرض کردم که اگر اون مکانیزم ماشه و فشارهای حداکثری اعمال بشه، خب چه دلیلی وجود داره که جمهوری اسلامی تعهد نه تنها NPT رو بیرون نیاد یا متمم رو امضا نکنه که به آژانس اجازه میده بیاد بازرسی کنه، چرا باعث به تعهدهای دیگه تن در بده؟ بنابراین بله، عقب نشینی نکردن به خاطر که غرب هم عقب نشینی نکرده. بنابراین این در واقع یه معامله دو طرفه است، چون اگر شما مکانیزم ماشه رو فعال کنید و بعد حربه دیگه در دست جمهوری اسلامی نیست، من خیلی طبیعی میبینم که بیرون اومدن یا عقب نشینی نکردن. ولی احساس نمی‌کنید که از یک طرف هم خامنه‌ای برداشتش این هستش که آمریکایی‌ها فکر می‌کنن دیگه کار در ایران تمام شده، برنامه هسته ایران رو برای مدت معناداری به عقب راندن و احتمال یک رویارویی دوباره رو کم می‌بینه که اینقدر ریسک پذیری بالا رفته؟ بله کاملا. ونس هم که دیدید امروز اشاره کردید، ونس هم اعلام کرد که ما دنبال راه حل دیپلماتیک هستیم. عرض کردم اگه اون حربا شما استفاده کردید، تهدید به حمله، تهدید به فعال کردن مکانیزم ماشه، وقتی اینا انجام شده، یعنی شما حمله کردید، مکانیزم ماشه رو فعال کردید، بنابراین میبینید که الان غرب هم زیاد چاره‌ای نداره. ببینید درسایی که در عراق و در افغانستان و در لیبی و منطقه میبینید، سوریه میبینید، هیچ نشانه ای از اینکه غرب تصمیم داره پیاده نظام، نیروی نظامی پیاده در ایران به اصطلاح بذاره و بعد رژیم چنج رو دنبال کنه وجود نداره. بنابراین اون نشانم که میگید با دیپلماتیک، غرب هم گیر کرده توی همین مخمسه، یعنی فقط جمهوری اسلامی نیست. برای همین هم است که اگه شما راهکار دیپلماتیک ندارید برای این کار، من این فلسفه نه جنگ نه صلح هم، خب خیلی از کشورها نه جنگن نه در صلحن، معامله هم میکنن، با هم صحبت هم میکنن، شاید مثلا سفارتخونه ندارن، ولی این برزخی که بهش اشاره میکنید خیلی محتمله. ممنونم از شما. آرام حسامی، استاد علوم سیاسی کالج مونتگومری از مریلند. گزارشگر ویژه حقوق بشر سازمان ملل در امور ایران میگه جمهوری اسلامی با استفاده از تهدید به مرگ، حملات سایبری و آزارهای جنسیت زده مخالفان و روزنامه‌نگاران ایرانی رو در خارج از کشور سرکوب میکنه. گزارشگر ویژه حقوق بشر سازمان ملل میگه زنان روزنامه‌نگار به ویژه هدف آزارهای خشن قرار دارن و خانواده‌های این افراد در ایران با بازجویی، بازداشت و مسدود شدن دارایی‌ها مواجه میشن. ساتو این اقدامات رو نقض آشکار آزادی بیان و حریم خصوصی دونسته. مریم رحمتی خبرنگارمون از نیویورک با ماست. مریم، بیشتر به ما بگو در مورد این گزارش و اینکه چه جزئیاتی رو فاش میکنه. خب همونطور که تو اشاره کردی، مایساتو میگه که جمهوری اسلامی با مجموعه ای از تاکتیک ها، از تهدید به مرگ و فیشینگ گرفته تا آزارهای جنسیت زده، تلاش میکنه که صدای منتقدانش رو خاموش بکنه. خانم ساتو تاکید کرده که زنان روزنامه‌نگار ایرانی به ویژه هدف آزارهای خشن و جنسیت زده قرار میگیرن و خانواده هاشون در داخل ایران هم با بازجویی، توقیف دارایی ها و همچنین بازداشت مواجه میشن. به گفته این مقام سازمان ملل، چنین اقداماتی آزادی‌های بنیادین از جمله آزادی بیان، آزادی رسانه و حریم خصوصی رو نقض میکنه و بخشی از یک الگوی سازمان یافته سرکوب فراملی هستش. مایساتو به گزارشی از خبرنگاران بدون مرز هم فرداد اشاره میکنه که بسیاری از روزنامه‌نگاران در تبعید به دلیل تهدیدها و فشارهای روانی دچار استرس شدید، گوش به زنگی مداوم و حتی خودسانسوری شدن و بعضی هاشون هم حتی از حرفه روزنامه‌نگاری کناره‌گیری کردن. به هر حال این تازه ترین هشدار از سوی گزارشگر ویژه سازمان ملل هستش، اما نه اولین. میدونیم که پیشتر کارشناسان حقوق بشر سازمان ملل در مورد تهدیدهای جمهوری اسلامی علیه شبکه خودمون و همکارانمون در چند
چند کشور از جمله بریتانیا و آمریکا هشدار داده بودند. میدونیم که این وضعیت حتی در کشورهای اروپایی بدتر هم هستش. تهدیدهایی که شامل هشدار به خانواده‌های خبرنگاران در مورد بازداشتشون و حتی اعدامشون هستش در صورت اینکه بخوان همکاری خودشون رو با شبکه ما ادامه بدن. فرداد خودت هم میدونم که یک تجربه بدی در این مورد داشتی که خوشبختانه تلاش جمهوری اسلامی علیه تو ناکام موند، اما این تهدیدها همواره ادامه پیدا کرده و هر روز علیه خبرنگاران در نقاط مختلف جهان و در رسانه‌ها و شبکه‌های مختلف ادامه پیدا میکنه. به هر حال قرار هست که هفته آینده هم خانم مایساتو گزارشگر ویژه سازمان ملل اینجا به نیویورک بیاد و در مقر سازمان ملل در کمیته سوم مجمع عمومی سازمان ملل شرکت بکنه، کمیته‌ای که به موضوعات حقوق بشری میپردازه و مطمئناً در اونجا هم ما جزئیات جدیدی در این مورد و در مورد آخرین گزارش‌ها در مورد وضعیت حقوق بشر در ایران خواهیم شنید. میدونم خیلی میشنویم که خیلی‌ها میگن که این هشدارهای سازمان ملل زیاد کارساز نیست، تغییری ایجاد نمیکنه، اما خب خیلی از تحلیلگران و ناظران به این باور هستند که همین هشدارها که ما هر از چندگاهی از سوی مقام‌های سازمان ملل که اتفاقا تعدادشون هم زیاد هست شاهد هستیم، فشار دیپلماتیک بر جمهوری اسلامی رو افزایش میده و میبینیم که چهره جمهوری اسلامی رو در عرصه بین‌المللی بیش از پیش منزوی و بدنام کرده و ما هر روز در سازمان ملل شاهد این هستیم که چطور مقامات سازمان ملل در مورد این رفتار جمهوری اسلامی که خودش رو دشمن آزادی بیان معرفی کرده هستیم و این هشدارها همینطور ادامه پیدا میکنه و هر روز هم ما میبینیم که جمهوری اسلامی منزوی تر از قبل میشه. فرداد. ممنونم از تو مریم رحمتی، خبرنگارمون از نیویورک. جمعی از ایرانیان ساکن استکهلم در پاسخ به فراخوان کمیته بین‌المللی علیه اعدام مقابل سفارت جمهوری اسلامی تجمع اعتراضی برگزار کردند. تجمع کنندگان در 91مین سه‌شنبه اعتراضی خواهان لغو احکام اعدام در ایران شدند و از اعتصاب زندانیان زندان غزل‌حصار حمایت کردند. امروز 29 مهر ماه مصادف با 21 اکتبر 2025 ما همگی در مقابل سفارت ننگین جمهوری اسلامی گرد هم آمده ایم تا بر علیه اعدام‌های جمهوری اسلامی و نجات جان فرزندان ایران اعتراض کنیم. این راه ما تا سرنگونی جمهوری اسلامی ادامه داره و تا آزادی ایران ما از پیمانمان دست بر نمی‌داریم. زنده باد آزادی، زنده باد زندگی. برپاخیز برای زن زندگی آزادی، برپاخیز برای زن زندگی آزادی، برپاخیز برای زن زندگی آزادی. سرنگون سرنگون جمهوری اسلامی، سرنگون سرنگون حکومت اعدام، سرنگون سرنگون حکومت اعدام، سرنگون سرنگون. وارنر بروز دیسکاوری، شرکت مادر شبکه‌های CNN و HBO، اعلام کرده آماده فروش و پیشنهادهایی از چندین خریدار دریافت کرده. دیوید زاسلاف، مدیرعامل وارنر بروز دیسکاوری، گفته بررسی این پیشنهادها آغاز شده. پیش از این گزارش شده بود شرکت وارنر بروز دیسکاوری به 2 بخش تقسیم میشه. خبرنگارمون اردوان روزبه از واشنگتن با ما. اردوان، یکی از بزرگترین مجموعه‌های رسانه‌ای در آمریکاست و نفوذی در رسانه‌ها در سراسر جهان داره. چه می‌دونیم در مورد سرنوشت این شرکت و خریداران احتمالی؟ خب مسئله چیزی که الان مدیر شرکت وارنر براس دیسکاوری داره در واقع طرح میکنه دیوید زاسلاف، یه بحث خیلی مهمی رو پیش میاره، اونم در بحث استقلال رسانه‌ای، به دلیل اینکه زیر مجموعه شرکت وارنر براس میتونه CNN رو بهش اشاره کنیم که از بزرگترین غول‌های خبریه. البته ما میتونیم کمپانی مادر CNN در چندی است که نگران مسئله زیان‌های هنگفتی هستش که CNN داره میده و همچنین مخاطبینی که داره در حال ریزش هستش به شدت
و حالا به نظر میرسه این تدبیری که دارن میاندیشن برای فروش شرکت وارنر براس دیسکاوری بیشتر از هر چیزی برای این هستش که جلوی این ضرر و زیان بیشتر رو بگیرن. اما خریداران به نظر میرسه شرکت‌های جالبی هستن که اشاره بهشون هم ضرر نداره. شرکت اسکای دنس که یکی از شرکت‌های مهمی هستش که اخیراً پارامونت رو هم خریداری یکی از مشتری‌ها هستش، اما این شرکت صاحب یک رسانه و غول رسانه دیگه هم به اسم CBS هستش. در واقع حالا اگر قرار باشه که خریدارش شرکت در واقع اسکای دنس باشه، CBS و CNN تابع یک مدیریت خواهند بود و اینها خودش میتونه امپراتوری بزرگ خبری رو درست بکنه که به طور یک پارچه تحت نظر یک سیستم اداره بشن. همچنین کارشناسان دیگری در این حوزه نظیر دیو هیوگر از شرکت ادوارد جونز داره تاکید میکنه چنین شرایطی میتونه بازی متفاوتی رو بازی کنه، به دلیلی که بسیار شرکت‌های کابلی، شرکت‌های تلویزیون‌های کابلی در حال ضرردهی بودن و رسانه‌های استریم یا شرکت‌هایی که در واقع پخش کننده برنامه‌های لایو و زنده هستن خب شانس بیشتری برای ادامه بقا دارن. اما به نظر میرسه قرار اینا دو تا جدا بشه، یعنی سرگرمی کاملا در یه بخش جدا قرار بگیره و خبر در بخش دیگری قرار بگیره. ولی به هر حال به نظر میرسه که جذابیت خبر اینقدر برای همه خریداران بالا بوده که پیشنهادات متفاوت و جدی رو دارن به صاحبان اصلی شرکت وارنر میدن که در بین این پیشنهادات به اسامی جالبتری هم برمیخوریم، از جمله شرکت مخابراتی بزرگ آمریکا یعنی AT&T و کامکست جزو شرکت‌هایی هستن که آمادگی خودشون رو برای خرید دادن که در واقع اونها میتونن صاحب شرکتی مثل در واقع مجموعه خبری مثل CNN در نهایت بشن. و البته گزارش‌های دیگری هم در حال حاضر وجود داره که غول سرگرمی جهان یعنی نتفلیکس هم یکی از مشتری‌های خرید هستش که با چنین شرایطی به نظر میرسه یک نگرانی اساسی در ارتباط با استقلال خبر جدی‌تر مطرح میشه. به خاطر داشته باشید که مجموعه‌های رسانه‌ای کاغذی پیش از این نظیر واشنگتن پست که توسط آمازون خریداری شدن یا شرکت‌های بزرگ تبلیغاتی یا شرکت‌های بزرگ که حتی در ارتباط با مسائل خبری هم نبودن در حال خرید رسانه‌ها بودن و حالا به نظر میاد با چنین شرایطی عملاً غول‌های رسانه‌ای جهان به لحاظ خبری و اطلاعاتی در اختیار دست چند فرد مشخص قرار میگیره که میتونن به اشکال مختلف تاثیرگذار یا کنترل کننده اجتماع یا در واقع ایجاد کننده یک مهندسی اجتماعی باشن که این خطر خیلی بزرگی میتونه باشه برای آزادی بیان، چیزی که بسیاری از کارشناسان حالا با طرح موضوع فروش شبکه‌های مثل CNN و مجموعه‌های شرکت‌های بزرگی که تابع اونا در واقع زیر پوشش اونا هستن دارن مطرح میکنن و میگن عملاً میتونه بسیار خطرناک باشه برای شهروندان آمریکایی و نحوه اطلاع رسانی به اونها. جالبه به این بحث آزادی بیان اشاره میکنی. به یاد داریم همین اواخر موضوع تعلیق جیمی کیمل چه جنجالی در همین کشور به پا کرد. درسته که اینجا قانون اساسی حافظ اصلی آزادی بیان هست، اما این تمرکز چند شرکت عمده رسانه‌ای و بعضی از اقدامات دولت از جمله توسط رگولیتورهای مثل FCC نگرانی رو برای خیلی ها ایجاد کرده که تا چه اندازه درسته که روح قانونی اجازه رو میده، اما شرایط بازار چقدر تاثیر میذاره روی آزادی بیان. کاملا درسته. در نهایت اینو باید در نظر داشته باشیم. به هر حال اگرچه قانون اساسی آمریکا تأکید موکد بر مسئله آزادی بیان داره، اما همه داستان این نخواهد. در واقع مسئله مهمی این است که شرکت‌های بزرگی که در آمریکا وجود دارن انقدر توانایی مالی بالایی دارن که میتونن با جمع کردن حتی جریان‌های رسانه‌ای که در گذشته حتی به نظر میرسید متضاد هم یا غیر همسو هم باشن رو بتونن زیر یک چتر مدیریتی اداره بکنن و در عمل بسیاری از رسانه. حالا اگر من میخوام یه اشاره بکنم به رسانه‌های کوچکتر، رسانه‌هایی که هستن زیر نظر شرکت‌هایی دارن در حال حاضر اداره میشن که حتی ممکنه ما اسامی اونها رو نمیشنویم، ولی شبکه‌های محلی آمریکا عمدتاً زیر نظر 5 یا 6 شرکت بزرگ و غول آمریکایی هستن که نزدیک به حدود 6000 شبکه محلی رو اداره میکنن. یعنی در واقع اونهایی که الان دارن خوراک ایجاد میکنن در نهایت از بستر چند سرمایه‌گذار اصلی داده‌های مالیشون، یعنی در واقع امکاناتشون تامین میشه که خب طبیعی میتونه نگرانی بزرگ باشه. همونجوری که اشاره کردی خیلی راحت یک مجری تلویزیونی رو میتونن به رغم اینکه یه شو خیلی مشهور باشه یا پربیننده باشه رو میتونن تعطیل کنن بدون اینکه نگران چیزی باشن. ممنونم از تو همکارم اردوان روزبه از همینجا در واشنگتن دی سی با ما.
قبل از پایان برنامه اجازه بدید کوتاه به کاخ سفید بریم. در واشنگتن دی سی احتمالاً در جریان هستید. در همین ماه ژوئیه بود که دونالد ترامپ از برنامه‌اش برای ساخت یک سالن ضیافت در کاخ سفید خبر داد که اولین بازسازی قابل توجه در خانه رئیس جمهوری آمریکا در دهه‌های اخیر حساب میشه. برنامه 250 میلیون دلاری برای این پروژه در نظر گرفته شده تا ضیافت‌های بزرگ دولتی و رویدادهای دیگری رو که به دلیل کمبود فضا در کاخ سفید ممکن نیست در اونجا انجام بدن. ابتدا آقای ترامپ گفته بود که تخریب زیادی صورت نخواهد گرفت، ولی همونطور که می‌بینید ضلع شرقی کاخ سفید الان دست کم دیواره بیرونیش در حال تخریب است برای اضافه شدن به این فضای سالن پذیرایی. برنامه رو با همین تصاویر زنده به پایان می‌بریم.